درود بر شما دوستان و همراهان عزیز مجموعه حساب تویوب. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه‌ها رسیدیم به اولین قسمت از فصل هفتم. ممنونم ازتون، یه تشکر ویژه دارم که تا اینجا همراه من بودین. امیدوارم در این سفری که در دوره حسابداری مقدماتی حساب تویوب تا الان پیمودین واقعا محتوای ویدیوها براتون مفید بوده باشه و ازش استفاده کرده باشین. بچه‌ها من خواهشی که ازتون دارم و اول هر فصلم این رو میگم اینه که اگه ویدیوها رو دیدین حتما کامنت هم برامون بذارین. کامنت های شما بسیار با ارزشه، چه در کانال یوتیوب چه در وبسایت. این کامنت های شما واقعا به ما دلگرمی میده. کامنت های سازنده‌تون، پیشنهادایی که دارین حتما پیشنهاداتون رو بگین، چون این پیشنهادها و اون کامنت های سازنده شماست که باعث میشه ویدیوها بهبود پیدا کنن، کیفیتشون بهتر بشه و همچنان ما هم بتونیم کیفیت بهتری رو برای شما ارائه بدیم و ویدیوهای بهتری بسازیم. بچه‌ها اگه دوست داشتید ویدیوهای ما رو و دوست داشتید که ویدیوهای بیشتری ببینید، حساب تویوب علاوه بر اینکه یه وبسایت داره، یه چنل یوتیوب هم داره. خیلی برای ما مهمه که کاربرهایی که دوست دارن ویدیوها رو تماشا بکنن بیان و چنل یوتیوب ما رو سابسکرایب کنن، ما رو دنبال کنن. این در واقع به شما هم کمک میکنه اگه ما ویدیوی جدیدی منتشر کردیم، چون تنها مرجع انتشار ویدیوهای ما یوتیوب هست، برای شما نوتیفیکیشن هم بیاد از ویدیوهای جدید مطلع بشید. خب برسیم به قسمت اول از فصل هفتم. ما در فصل هفتم این قسمت در این بخش قرار داریم و موضوع این جلسه ما سیر تکامل نرم افزار حسابداری در تاریخ. بچه‌ها من در این جلسه برای اینکه بتونم سن حسابداری رو در تاریخ به تصویر بکشم و در ذهن شما نهادینه کنم، ابزارهای مختلفی که در طی زمان در حوزه حسابداری استفاده شده رو بهتون معرفی کنم، از خیلی خیلی عقب‌تر شروع کردم و یه سری رویدادها رو میخوام باهاتون مرور کنم. اما در درست بودن تصاویری که در اسلایدها وجود داره، در دقیق بودن تاریخ و رویدادهایی که اتفاق افتاده، یه ذره سخت نگیرید، چون من سعی کردم از رفرنس ها و مراجع درستی برای تهیه اسلاید استفاده کنم، ولی خب اگه دیدید یه ذره جابجا شده و من چیزی رو ممکنه به اشتباه بگم، بیشتر هدفم این بوده که شما اصل موضوع که سیر تکامل ابزارها و نرم افزار حسابداری بوده رو درک بکنید. خب بریم سراغ موضوع این جلسمون. بچه عمر زمین طبق برآورد و تخمینی که دانشمندا داشتن حدوداً 4.5 میلیارد سال پیشه. یعنی 4.5 میلیارد سال پیش این کره‌ای که ما درش زندگی میکنیم به وجود اومده. بعد کم کم حالا بر اساس اون فعالیت‌ها و رخدادهای شیمیایی که اتفاق افتاده، کم کم موجودات زنده درش پدیدار شدن. این موجودات زنده از اون تک سلولیا شروع کردن، کم کم تکامل پیدا کردن. اول تو دریاها بوده، بعد موجودات به خشکی‌ها اومدن، بعد حالا یه سری اتفاقات افتاده، دایناسورها شکل گرفتن، منقرض شدن، موجودات دیگه‌ای به وجود اومدن، تا در نهایت از عمر 4.5 میلیارد ساله زمین 200,000 سال پیش اولین انسان‌ها شکل گرفتن. انسان‌هایی که 200,000 سال پیش در زمین زندگی می‌کردن بهشون میگفتیم انسان‌های اولیه، ولی به مرور که خب زندگیشون نوسپری می‌کردن و می‌گذروندن، مثل بقیه جانورا داشتن تکامل پیدا می‌کردن، هم از نظر ظاهری، هم از نظر ذهنی و هم از نظر رفتاری، و کم کم از انسان‌های اولیه به انسان‌های متمدن‌تر، تکامل پیدا شده تر تغییر شکل دادن و انسان امروزی رو امروز شکل دادن. اما از عمر 200,000 ساله انسان، بشر 190,000 سالشو به شکل غیر متمدن سپری کرد. در نقش شکارچی تقریبا میشه گفت در غارها زندگی کرد، حالا خونه های اولیه‌ای داشت و تقریبا 10,000 سال پیش بود که بشر فهمید میتونه به جای اینکه بره دنبال غذا تو جنگل و حیوانات مختلف رو شکار بکنه یا بره از میوه‌های وحشی درخت‌ها استفاده بکنه، بیاد و محصولات مورد نیاز خودش پرورش بده، حالا چه محصولات گیاهی چه دامداری. یعنی اولین شواهد یافت شده که
بشر شروع کرده به دامداری و کشاورزی و پرورش محصولات غذایی حدوداً 10,000 سال پیش بوده توسط دانشمندان. حالا نکته‌ای که هست اینه که زمانی که انسان 10,000 سال پیش شروع میکنه به کشاورزی و دامداری، تنها که نبوده. طبیعتاً خب اینا دسته‌ای با هم زندگی میکردن، گله‌ای خودشونو داشتن، دقیقا نمیدونم چی بهش میگن، ولی خب گروه خودشونو داشتن و اونجا با هم دیگه زندگی میکردن، کار میکردن و یه جورایی اولین حساب کتابا و محاسبات مرتبط با انسان به انسان از همون 10,000 سال پیش شروع شده. بشر 10,000 سال پیش که شروع کرده به پرورش و دامداری و به هر حال یه فعالیتی که بتونه زنده بمونه، از همون اول که با دیگر انسان‌ها ارتباط برقرار می‌کرده، خب شروع کرده به محاسبه کردن. مثلا شاید محاسبات خودش اصلا نمی‌نوشته، ولی تو ذهن خودش همیشه داشته که مثلا من فردا صبح که پا میشم 10 تا گوساله دارم، 5 تا مثلا گاو دارم، محصولاتم 6 ماه دیگه به وجود میان، محصولاتی که برداشت میکنم مثلا این حجم، شاید اون موقع اصلا واحدهای سنجشی که الان ما داریم مثل کیلوگرم و تن و اینا نبوده، ولی پیش خودش محاسبه میکنه مثلا من انقدر گندم دارم، یه حجمی رو تو ذهنش تصور میکرده و اون حجم رو تو ذهن خودش نگه میداشته. همچنان که حالا شواهد نشون میدن همون انسانای اولیه هم تو غارهایی که زندگی میکردن یا خونه های اولیه‌ای که درش زندگی میکردن، تو غارها میدید یه سری علائم رو مینوشتن و یه سری از این علائم هم مربوط میشه به همین محاسبات و یادداشتایی که داشتن. بعد از اینکه بشر اولیه یاد گرفت که چجوری میتونه دامداری و کشاورزی کنه، حدوداً 6,500 سال پیش، یعنی 3,500 سال بعد از کشاورزی، اولین کشاورزی ها، اولین تمدن بشری در منطقه بین النهرین شکل گرفت. منطقه بین النهرین اگه تو گوگل بزنید میتونید در موردش بخونید. خب نقشه جهان، نقشه کشورها از 6,500 سال پیش تا الان خیلی تغییر کرده. اون ساختار کشوری و قاره‌ای و این مسائل که 6,500 سال پیش نبوده و ساختار یه مدل دیگه بوده. تو منطقه بین النهرین یه سری کشورهایی که الان هستن مثلا بهش میگفتیم بین النهرین و اولین تمدن بشری شکل گرفت. تمدن بشری چیه بچه‌ها؟ تمدن بشری به یه تعداد انسان میگن که در یک مکان فیزیکی دور هم جمع میشن، با هم دیگه زندگی میکنن در زیر چارچوب و قوانینی که دولت اون منطقه شکل میده و وضع میکنه، کنترل میکنه. و این خب انسان‌ها 6,500 سال پیش در منطقه بین النهرین این تمدن رو شکل میدن. حالا تمدن که شکل میگیره، اتفاقی که از نظر حسابداری میفته اینه که برخورد انسان‌ها با هم زیاد میشه. برخورد که زیاد بشه، مبادلات تجاری بین انسان‌ها هم زیاد میشه. حالا من نمیدونم 6,500 سال پیش اصلا واحد پولی وجود داشته یا نه، ولی همونطور که هممون میدونیم از همون اول مبادله کالا به کالا وجود داشته. طبیعتاً وقتی در یک تمدن بشری، در یک شهری ما انسان‌های مختلفی رو داریم، با هم شروع میکنن به تبادلات، به معاملات، هرچند که این مبادلات با واحد پولی نبوده و اصلا واحد پولی شاید اون موقع وجود نداشته، ولی اولین نیازها برای ثبت رویدادها همون اول شکل میگیره. یعنی اگه بخوایم به تاریخ حسابداری اشاره بکنیم، تقریبا از 10,000 سال پیش حسابداری یه جورایی تو بشر به وجود میاد و حساب کتاب کار خودش رو اون موقع داشته، نه به شکلی که الان وجود داره و الان داره پیاده سازی میشه، ولی معنای حسابداری برمیگرده به همون معنایی که حدوداً 10,000 سال پیش داشت و یه جورایی همون حساب کتابی که ما تو ذهنمون داشتیم بعداً نوشتیمش در حالا یه سنگواره‌ای، در یک کتیبه‌ای، در یک برگه یا در یک سیستم حسابداری. منطق کار همونه، فقط به مرور که حسابداری اومده جلو، تکامل پیدا کرده، پیشرفته تر شده. همونطور که سایر علوم پیشرفته تر شدن، علم حسابداری هم خب شامل این پیشرفته شده و جلو اومده. این بحث حسابداری تقریبا ادامه داشت تا اینکه در 600 سال پیش عصر رنسانس به وجود اومد. رنسانس که در تاریخ بهش نوزایی میگن، باز من خیلی واردش نمیشم، ولی یه جورایی گذر تاریخیه در تاریخ که انسان‌های
مدرن خودشونو از انسانهای اولیه‌ای که قبل از 600 سال پیش، قبل از عصر رنسانس زندگی میکنن، خودشونو جدا میکنن. یه جورایی یه عصریه که انسانها به نقطه‌ای میرسن که میگن ما یه پیشرفت قابل توجهی داشتیم، با انسانهای اولیه، با زندگی و سبک زندگی که اونا داشتن متفاوت شدیم و خب یه سری در واقع اتفاقات روی داده میفته که بهتره برید خودتون در مورد عصر رنسانس بخونید. من خودم یه مطالعه تقریبا متوسطی داشتم که بتونم صرفا یه محتوایی رو به شما بگم، وگرنه موضوعمون عصر رنسانس نیست. اما عصر رنسانس چه تأثیری در حسابداری داشت؟ همچنان که خب سایر علوم در این عصر داشتن پیشرفت می‌کردن، مردم به حوزه حسابداری هم اهمیت ویژه‌تر و بالاتری نشون دادن و حسابداری هم مثل سایر علوم تغییر کرد. مثلا تو این عصر شما نقاشی‌های مختلفی رو می‌بینین، دانشمندای مختلف، نقاشای مختلفی که ظهور کردن، به عرصه نشستن و خدمات مختلفی رو انجام دادن و یه جورایی بشر علاقه خودش رو به پیشرفت و یاد گرفتن نشون داد و این باعث شد که تمامی علوم از جمله حسابداری پیشرفت کنن. حدوداً 500 سال پیش بود که لوکا پاچیولی که امروزه ما ایشونو به عنوان پدر حسابداری جهان میشناسیم، یه اقدام خیلی جالبی انجام داد. لوکا پاچیولی اومد رو سبک حسابداری که در منطقه بین‌النهرین یا سایر مناطق به وجود اومده یه مطالعه‌ای انجام داد و اطلاعات ثبت شده از نظر حسابداری رو در قالب کتب مختلف جمع‌آوری و منتشر کرد. ببینید، لوکا پاچیولی و ما به عنوان خالق علم حسابداری نمیشناسیم. شاید بعضی جا به اشتباه لوکا پاچیولی رو به عنوان خالق علم حسابداری بشناسن، ولی نه، ایشون اومد کمک کرد به پیشرفت حسابداری و شاید تا اون موقع مرجع و رفرنس درستی از سبک‌های حسابداری در جهان وجود نداشت. لوکا پاچیولی اومد این زحمت رو کشید و مطالعه کرد رو این حوزه و یه سری کتب رو منتشر کرد. مثلا حسابداری دو طرفه‌ای که ما الان داریم از در واقع لطف ایشون بوده که اومده این قوانین رو نوشته، جمع‌بندی کرده، مرتب کرده، در قالب یک کتاب درآورده. البته که شاید خب یه سری چیزا هم خودش اضافه کرده، من واقعا خبر ندارم از کارهایی که ایشون انجام داده، ولی لوکا پاچیولی نه به عنوان خالق علم حسابداری بلکه به عنوان پدر علم حسابداری در جهان 500 سال پیش اومد و یه سری کتب حسابداری رو منتشر کرد و یه جورایی میتونیم یه گذر تاریخی رو در این لحظه که توسط لوکا پاچیولی اتفاق افتاد برای حسابداری بدونیم. یه پیشرفت بسیار بزرگی که علم حسابداری انجام داد اونم این بود که یک سری کتب و رفرنس های رسمی و مرجع از علم حسابداری توسط ایشون به وجود اومد تا بعداً اشخاصی که بخوان وارد این حوزه بشن بتونن از اون کتب استفاده کنن، هرچند که خیلی از قوانینی که اون موقع لوکا پاچیولی در کتابای خودش منتشر کرد همین الانش هم داره اجرا میشه و استفاده میشه و البته که بسیار پیشرفت کرده حسابداری و اون حسابداری قدیم نیست. حدوداً 400 سال پیش کمپانی هند شرقی، اولین شرکت سهامی جهان در هلند به وجود اومد. وقتی صحبت از یه شرکت سهامی میکنیم در مورد شرکتی داریم صحبت میکنیم که مالکیت سهامش به نام یک نفر یا چند نفر خاص یا یه ارگان خاص نیست و مالکیت سهامش بین مردم اون کشور یا دارندگان و خریداران سهام اون شرکت داره تسهیم میشه. یعنی اینکه اون شرکت اگه پایان سال مالی خودش سودی رو عاید بشه، اون سود به نسبت سهام تقسیم شده بین سهامدارا باید تسهیم بشه. پس در نتیجه اگه ما بخوایم همه این کارها رو انجام بدیم باید یک سیستم حسابداری در یک شرکت داشته باشیم تا تمامی رویدادهای مؤثر در سود و زیان اون شرکت درش ثبت بشه و در نهایت یه خروجی به ما بده که ما بتونیم به یک تسهیم سود درست و منطقی برسیم. در اینجا بود که باز یک پله حسابداری پیشرفت کرد و با وجود اولین شرکت سهامی خب یک سیستم حسابداری تقریباً بروزی شکل گرفت و این شرکت برای اینکه بتونه این فرآیند رو مدیریت بکنه مجبور شد که همچین
فرایندی رو بچینه. ببینید بچه‌ها، من همونجوری که در فصلای اول آموزش حسابداری گفتم، حسابداری مثل سایر علوم بر اساس نیاز پیشرفت کرده. اینجوری نبوده که ما بشینیم و مثلا 20 سال دیگه ببینیم که حسابداری باز چقدر پیشرفت کرده نسبت به الان. نه، حسابداری زمانی پیشرفت میکنه، زمانی بهتر میشه، کاملتر میشه، تکمیلتر میشه که نیازی به وجود بیاد. تا اون موقع شاید شرکت سهامی وجود نداشت، خب حسابداری خیلی ساده داشت انجام میشد، ولی وقتی اولین شرکت سهامی به وجود اومد، طبیعتاً بر اساس اون نیازهایی که اون شرکت، نیازهای جدیدی که پیدا کرده، سبک‌ها و فرآیندهای جدید حسابداری هم به وجود اومده. بر راستای همین موضوع 250 سال پیش اولین انقلاب صنعتی در بریتانیا یا انگلستان اتفاق افتاد. وقتی صحبت از انقلاب صنعتی می‌کنیم، یعنی یه گذر تاریخی که خب از بریتانیا شکل گرفت، به کشورهای دیگه حوزه اروپا هم رسید و گذری رو داریم درش صحبت میکنیم که یه پیشرفتی در حوزه تکنولوژی اتفاق افتاد. شرکت‌های مختلف صنعتی به وجود اومدن، محصولات جدیدی به وجود اومد که مثلا یکی از محصولات شاخصی که اون موقع به وجود اومد در انقلاب صنعتی موتورهایی بودن که با قدرت اسب بخار کار میکردن، با زغال سنگ کار میکردن و یه خروجی انرژی رو میدادن که اون انرژی باز میومد در صنایع مختلف استفاده میشد، از جمله صنعت حمل و نقل که اون لوکوموتیو های اولیه به وجود اومدن. وقتی خب وسایل مختلفی به وجود اومد که صنایع تونستن ازش استفاده کنن، شرکت‌های جدیدی به وجود اومد، تجهیزات جدیدی به وجود اومد، شرکت‌ها تقریبا پیشرفت کردن و بچه‌ها با به وجود اومدن صنایع جدید و شرکت‌های جدید، نیازهای جدیدی هم خلق شد. یعنی سبک حسابداری که تا اون موقع شاید بعد از شرکت کمپانی هند شرقی باز یه سری تغییرات داشت، با انقلاب صنعتی و همزمان با به وجود اومدن شرکت‌ها و نیازهای مختلف اون شرکت‌ها باز هم به تکامل بهتری رسید و همچنان البته در حال تکامل هست، ولی ببینید این رویدادها هم به هم دیگه گسسته و پیوسته هستن. یعنی ما وقتی یه گذر تاریخی داریم که یه تأثیر بسیار زیادی روی صنایع داره، طبیعتاً روی حسابداری همین تأثیر رو میذاره. این موضوع همینطوری ادامه دار بود و حسابداری در حال تکامل بود که حدوداً 40 سال پیش وسیله‌ای به اسم کامپیوتر اختراع شد و ساخته شد. حالا تاریخ دقیقش رو من خیلی نتونستم پیدا بکنم، ولی اولین کامپیوتر جهان در منطقه سیلیکون ولی آمریکا توسط شرکت IBM اگر اشتباه نکنم ساخته شد. وقتی کامپیوتر ساخته شد و بشر به قدرت محاسباتی که کامپیوتر داره، به قدرت ذخیره اطلاعاتی که کامپیوتر داره و اون رابط کاربری که میتونه راحت تر باشه به نسبت نوشتن پی برد، شروع کرد و اون فرایند حسابداری رو در کامپیوتر هم پیاده سازی کرد. روشی که همچنان هم وجود داره، کامپیوترها پیشرفت کردن، نرم افزارهای حسابداری هم پیشرفت کردن و همچنان هم داره از همون روش از 40 سال پیش تا الان استفاده میشه. اگه بخوایم یه نگاهی داشته باشیم به مکان ثبت اطلاعات حسابداری در گذر زمان، ما در زمانهای اولیه که بشر به کشاورزی و دامداری میپرداخت یه سری سنگ نوشته داریم. این سنگ نوشته هایی که کشف شده دقیقاً به این موضوع اشاره داره که بشر از همون ابتدا که داشت کار دامداری و دامپروری رو میکرد، بهتون گفتم مثلا یه جایی ممکن بود یادداشت کنه، که اون قلم و کاغذ و جوهر نبود یا نرم افزار که نبود، بیشتر مثلا یه سنگی رو برمی داشتن تراش میدادن و اونجا اطلاعات مرتبط با بیزینسشون رو ثبت میکردن. بعد از خب سنگواره ها که یه ذره سخت بود توشون یادداشت کردن، کتیبه های مختلفی به وجود اومد. باز نمیدونم اسمشو درست میگم یا نه، کتیبه هست یا مثلا پوست کاغذ هر چی که هست. اینجا خب یادداشت کردن روشون خیلی راحت تر بود، به جای اینکه بیان با چکش و یه سری لوازم اطلاعاتشون رو ثبت بکنن، میامدن مینوشتن روشون. موقع جوهر مثلا به وجود اومده بود، بعد رو کاغذ ثبت میکردن. بعد از این کتیبه ها دفاتر به وجود اومد. اولین دفاتری که
تولید شد، خب راحت تر بود، اطلاعات بیشتری میشد توش ذخیره کرد و اصولی تر بود دیگه. به جای اینکه بیان یه برگه داشته باشن لولش بکنن بذارن اون بالا، خب یه کتاب داشتن با کلی برگه و بهتر ثبتش میکردن. بعد از اینم رو ماشین تحریر میومدن مینوشتن. خب ماشین تحریر این قابلیت رو به بشر داد که مطالب رو مرتب‌تر، ترتمیزتر و بهتر، قابل فهمتر بتونه ثبت بکنه و همچنان هم داشت رو برگه ثبت میشده ولی خب به صورت اصولی تر و بهتر. و در نهایت رسیدیم به ابزار کامپیوتر. ابزار کامپیوتر این قابلیت رو میداد که دیگه ما اطلاعات حسابداری رو کاغذ ثبت نکنیم، بیایم رو برگه ثبت کنیم. البته که این اشتباه نکنید، همچنان هم ما اون فرآیند کاغذی خودمون رو متاسفانه داریم و رو کاغذ هم ثبت میکنیم. شاید یکی از دلایلش این باشه که هنوز هم با این که ما این همه پیشرفت کردیم، کامپیوترها به مرحله‌ای نرسیدن که کاملا استیبل باشن، بهشون بتونیم اطمینان کنیم و این اطمینان خاطر رو داشته باشیم که اطلاعات رو درشون ثبت میکنیم، این اطلاعات همیشه هست و هیچ وقت از بین نمیره. یعنی به اون استیبل بودن و پایدار بودن اطلاعاتی که رو کاغذ ثبت میشه نیست. ولی خب تغییری که الان به وجود اومده اینه که تمامی رویدادها ابتدا در نرم افزار ثبت میشه و خروجی اطلاعات از نرم افزار گرفته میشه روی کاغذ چاپ میشه. یه بخشیش میشه اون عدم اطمینانه که هنوز واقعا به وجود نیامده، یه بخشیش هم میشه الزامات قانونی که هنوز هم ما از نظر مثلا سازمان امور مالیاتی موظفیم بایگانی اسنادمون رو داشته باشیم، دفاترمون رو به صورت کاغذی تحریر بکنیم، هرچند که هی داره این موضوع کم رنگتر میشه، ولی چه در ایران چه در کشورهای دیگه جهان همچنان اون فرآیند کاغذی هم وجود داره. شاید مثلا کشورهای دیگه یه ذره کمتر، ولی در ایران این موضوع پررنگتره. بچه‌ها به مرور که مکان ثبت اطلاعات در حسابداری تغییر کرد، ابزارهای حسابداری هم پیشرفت داشتن. ابزارهایی که به کمک حسابدار برای محاسبات می اومدن. مثلا قدیم یه چیزی بود به اسم چرتکه که کاربرا استفاده می‌کردن. بعد یه ذره پیشرفته‌تر شد ماشین حساب. بعد از این باز پیشرفته‌تر شد نرم افزار حسابداری یا نرم افزارهای مکملی مثل اکسل و ERP و CRM و موارد دیگه. البته مثلا نرم افزار حسابداری رو من تو مکان ثبتم بهتون گفتم. ببینید نرم افزار حسابداری هم حالت بایگانی و ثبت دارن، هم حالت محاسباتی. یعنی مثلا ما تو حوزه حقوق دستمزد، تو حوزه دارایی ثابت یا بحث حسابداری تولید یا ممکنه حسابداری پیمانکاری، همچنان که ما ثبت‌ها و رویدادهای مالیمون رو در نرم افزار انجام میدیم، نرم افزارها قابلیت محاسبات هم دارن. محاسبه حقوق، محاسبه بهای تمام شده کالای تولید شده، پروژه های بهای تمام شده پروژه ها، بهای تمام شده مثلا کالایی که به صورت وارداتی وارد میشه از اون سفارش اولیه‌مون تو شرکت مبدأ تا رسیدنش به انبار و یه جورایی داره تو محاسبات هم کمک میکنه. و در کنار حسابداری ابزارهای دیگه‌ای مثل CRM، مثل ERP، مثل خود نرم افزار اکسل در کنار این ابزارها اومدن به کمک ما تا در محاسبات به ما کمک بکنن. خب این محاسبات ما بخواستیم با چرتکه و ماشین حساب انجام بدیم در یک شرکت واقعا طاقت فرسا بود. برای همین بر اساس همون نیازه و پیشرفت تکنولوژی خب این به وجود اومده و هی پیشرفت کرده ابزارها و کار حسابدارا راحت تر شده. اما بچه‌ها به نظرتون در آینده چه ابزارهایی میاد؟ الان که من این ویدیو رو دارم میگیرم، عصر یعنی اخبار امروز یه بخش عمدهش مربوط به هوش مصنوعی، مربوط به ابزارهای بروزیه که در آینده ممکنه بیاد و بزرگترینش همون هوش مصنوعیه. به نظرتون هوش مصنوعی در آینده چه تأثیری روی حوزه حسابداری داره؟ خیلی هیجان انگیزه. حالا شاید یه بخشش یه ترسی تو ذهن ما به وجود بیاره که نکنه هوش مصنوعی بیاد و جای ما رو به عنوان حسابدار در یه سازمان بگیره، که اینم ممکنه اتفاق بیفته. ولی یه بخشش هم میتونه این باشه که هوش مصنوعی به کمک حسابدارا در شرکت‌ها میاد و به فرآیند حسابداری و ثبت اطلاعات، به رویه پیاده‌سازی حسابداری در شرکت‌ها ممکنه کمک بکنه. به نظر من که مورد دومه، یعنی هیچ وقت ابزاری نمیاد که بتونه حسابدارها رو از یه شرکت کامل حذف بکنه. همیشه یه سرپرست، یه شخصی که
مسلط باشه به سیستم و فرآیندها و استانداردهای حسابداری در شرکت ملزمه که وجود داشته باشه. ولی خب این که شاید یه شرکتی برای پیاده سازی رویه‌اش به یه تیم مثلا 15 نفره حسابداری نیاز داشت و با وجود ابزارها این تیم هی کوچیک‌تر و کوچیک‌تر میشه، روی این موضوع واقعا باید یه ذره تأمل کنیم و این اتفاقیه که به هر حال میفته. یعنی چه در 10 سال آینده، 20 سال آینده، چه چند سال آینده حتی ممکنه پیشرفت تکنولوژی به یه جایی برسه که ما نیازمون به نیروی حسابداری در سازمان ها خیلی کاهش پیدا کنه. ولی به نظر من هر چی که باشه این روند یه روند مثبته و اگر در جایی فرصت هایی از بین بره، فرصت های جدیدی هم به وجود میاد و حالا برای من تو کامنت ها بنویسید به نظرتون چه تأثیری میتونه داشته باشه. خب بچه‌ها، من توی اسلایدهای قبلی تا این اسلاید سعی کردم که شما رو با سرگذشت حسابداری و ابزارهای حسابداری از اون ابتدا تا الان آشنا کنم. امیدوارم که یه ذهنیت خیلی خوبی پیدا کرده باشین از روند و رشد حسابداری و پیشرفت حسابداری در سالهای گذشته. اما موضوع این جلسه‌مون بیشتر تعریف نرم افزار حسابداریه. من این فصل رو اختصاص دادم برای شما برای اینکه نرم افزار حسابداری رو براتون تعریف کنم و یه نرم افزار حسابداری رو هم که مطرح هست تو بازار شما رو باهاش آشنا بکنم. تعریف نرم افزار حسابداری چیه؟ نرم افزار حسابداری در حال حاضر یه ابزار پیشرفته است جهت ثبت و بایگانی و طبقه بندی و محاسبات و گزارشگیری از رویدادها و معاملات کسب و کارها. یعنی همه اون کارهایی که یک کسب و کار نیاز داره در داخل یه نرم افزار حسابداری امروزی قابل ثبته و حتی خیلی بیشتر. یعنی امکاناتش امکانات محدود به حسابداری نیست و سیستم هایی رو در کنار سیستم حسابداری برای ما به وجود آورده که ما فرآیند حسابداریمون هی دقیق‌تر و منظم‌تر و بهتر و کنترل شده تر باشه. حالا میخوام براتون یه سیر تکامل از نرم افزارهای حسابداری در جهان هم به تصویر بکشم. در این اسلایدها قراری که با هم نرم افزارهای حسابداری رو سیر تکاملشون از نظر ظاهری ببینیم. خب ما با گذشت زمان همونطور که گفتم 40 سال پیش حدوداً اولین کامپیوتر توسط شرکت IBM به وجود اومد و به دنباله به وجود اومدن کامپیوتر و بستری که فراهم کرد برای رشد نرم افزارهای حسابداری هم شکل گرفتن. اولین نرم افزارهای حسابداری تقریباً تو همون حدود 40 سال پیش به وجود اومدن و یه ظاهری شبیه به این شکلی که دارید میبینید دارن. ما قدیم که مثلا نرم افزارها این شکلی بودن بهشون میگفتیم نرم افزارهای تحت داس، در محیط داس بودن و خب نرم افزارهای بدی هم نبودن، اتفاقا از نظر استیبل بودن نرم افزارهای خوبی بودن، ولی امکاناتشون محدود بود. به مرور که خب این نرم افزارها پیشرفت کردن دیگه از محیط داس خیلی کمتر و کمتر استفاده شد و کم کم جای خودشون رو دادن به نرم افزارهای تحت ویندوز. شرکتی به اسم مایکروسافت اومد سیستم عامل ویندوز رو توسعه داد. از اولین ویندوزش که ویندوز 1 بود سال 1985 تا ویندوزهای امروزی ترش که الان حالا اینجا آخریش زده ویندوز 10 ولی ما ویندوز 11 رو هم داریم و یه جورایی باز در کنار اون سخت افزار کامپیوتر یه بستر نرم افزاری و یه سیستم عاملی رو فراهم کرد که در داخلش میتونستن نرم افزارهای مختلف با زبانهای برنامه‌نویسی مشخص توسعه پیدا کنن، پیشرفت کنن، بهتر بشن. با به وجود اومدن ویندوز توسط شرکت مایکروسافت نرم افزارهای ویندوزی هم شکل گرفتن. نرم افزارهایی که بعضا مثلا با زبان برنامه‌نویسی مختلف، با بانک‌های اطلاعاتی پیشرفته تر، با امکانات گزارشگیری بهتر و محیط و رابط کاربری کاربرپسندتر و راحت‌تر. اون محیط تحت داس رو بزنید عقب نگاه بکنید با محیطی که مثلا الان نرم افزارها دارن. خب خیلی فرق داره دیگه. آدم وقتی یه سری آیکونای رنگی، یه سری محیط گرافیکی جذاب‌تر رو می‌بینه بهتر میتونه ارتباط بگیره. کار کردن با نرم افزار لذت بیشتری داره، کاربرپسندتره و کلا بهتره از نظر چشمی و دیداری خیلی کمک کننده است. همچنان که حالا اصلا بحث ظاهرش هم فاکتور رو بگیریم، بحث مربوط به
امکاناتی که در اختیار ما میذارن رو نرم افزارهای تحت ویندوزی خیلی قابل توسعه تر شد. تحت داس خب یه محیط خیلی محدودی بود، ولی اومدن تحت ویندوز خیلی پیشرفت کردن، بهتر شدن، بزرگتر شدن، ابزارهاشون خیلی پیشرفت کرد و در کل خیلی جالب تر شدن. اگه بخوایم یه سیر تکامل نرم افزارهای حسابداری رو از نظر امکانات هم با هم ببینیم، در واقع نرم افزارهای حسابداری اون اول که به وجود اومدن فقط میتونستیم داخلشون سند حسابداری بزنیم و یه گزارش تراز آزمایشی ازشون بگیریم. یعنی اولین نرم افزارهای حسابداری که حالا چه تو ایران چه تو جهان به وجود اومدن صرفاً یه نرم افزاری بودن که بعضا هم همون محیط داس رو داشتن که داخلش فقط میتونستیم سند بزنیم، بدهکار، بستانکار، در نهایت هم از اون بدهکار بستانکارمون یه تراز بگیریم بتونیم صورتهای مالیمون رو بنویسیم یا کنترلمون رو انجام بدیم. اما به مرور که نرم افزارها جلوتر رفتن، با توجه به همون نیاز کسب و کارها بهتر شدن و مثلا خروجی گزارشاتشون دقیق تر شد، بهتر شد و دیگه خودشون صورت مالی میدادن به کاربرا، نیازی نبود بشینیم اقلام تراز آزمایشی رو خودمون ازش صورت مالی بنویسیم، کنترل کنیم. و البته که همچنان هم مراحل کنترلی وجود داره ها، یعنی ما همین الانش هم صرفاً به اطلاعات نرم افزار اکتفا نمی‌کنیم و خودمون میایم دستی صورت‌های مالیمون رو می‌نویسیم، ولی به هر حال اینکه یه نرم افزاری وجود داشته باشه و خروجی گزارشات دقیق‌تری به ما بده، بیشتری به ما بده، طبیعتاً تو روند حسابداری به ما کمک میکنه. بعد از اینکه گزارشاتشون بهتر شد، ابزارهای دیگه‌ای هم بهشون اضافه شد. ببینید حسابداری تا اینجایی که شما یاد گرفتین یعنی ثبت رویدادهای مالی در قالب سند حسابداری. ولی نرم افزارها کم کم بروز رسانی شدن و با توجه به نیاز و ماهیت کسب و کارها بروز شدن. مثلا یه شرکت بازرگانی رو در نظر بگیرید. این شرکت انبار داره، فروش داره، خزانه داره و با توجه به گسترده بودن شرکت یه حسابدار که نمیتونه بشینه همش سند حسابداری بزنه. از طرفی اون شرکت فقط گزارشات حسابداری که نیاز نداره. مثلا یه شرکت بازرگانی برای اینکه بتونه یه آمار درستی از موجودی کالاهاش داشته باشه نیاز به یک سیستم انبارداری داره، سیستمی که توش بتونه دونه دونه کالاهاش رو با کد و پلاکایی که داره تعریف بکنه، زمانی که خرید میکنه به موجودی کالاهاش افزایش پیدا کنه و بیشتر باشه، زمانی که کالا از انبارش میره موجودی کاهش پیدا کنه و در هر لحظه بتونه از انبار خودش گزارش بگیره. یا زمانی که داره سیستم فروش خودش رو میچینه نیاز داره که لیست مشتری داشته باشه، نیاز داره که از مشتریای خودش گزارشگیری کنه، تیم بازاریابی بیاد و از مشتریها یا کالاهای پرفروشی که داشته گزارشگیری کنه و روشون پلن‌های بازاریابی خودش رو بچینه و کلاً گزارشگیری فروشش رو داشته باشه. یا بحث خزانه همینطور، بتونه فرآیندهای چکش رو فالو کنه، بتونه گزارش از بانک و صندوقش بگیره، نقدینگیش رو ببینه. و همه اینها فقط با یه سیستم حسابداری که همه چی رو در قالب سند حسابداری ثبت میکنه ممکن نبود. برای همین با توجه به همون نیاز شرکت هایی که نرم افزار حسابداری رو توسعه دادن تو این فکر رفتن که بیان ابزارهای خودشون رو بروز بکنن، بیان به جای اینکه یه شرکت هم سیستم حسابداری داشته باشه هم سیستم انبارداری، حالا یه بخشیش مربوط به پیشرفت و نیاز بود، یه بخشیش هم مربوط به خود اون شرکت های نرم افزاری بود که می‌خواستن این نرم افزار بهتری در کنار رقبای خودشون ارائه بدن که بتونن بهتر بفروشن. مثلا نرم افزارها اومدن ماژول انبار رو با ماژول حسابداری ادغام کردن و یک شرکت زمانی که سیستم حسابداری می‌خرید میتونست انبارداریش هم بخره و یه انبارداری یک پارچه با حسابداری داشته باشه، یه فروش یک پارچه با یه حسابداری. مثلا زمانی که یه رویداد خروج انبار به صورت کالایی اتفاق می افتاد، خود اون سیستم حسابداری می اومد سند حسابداریش هم به سیستم میزد و دیگه نیازی به ثبت سند دستی نبود. یعنی کم کم این پیشرفته که اتفاق افتاد، ابزارهای فروش، خزانه، انبار، تولید و چیزهای مختلف اومدن اضافه شدن که حالا شما در آینده بهش حتما برخواهید خورد. و در نهایت همزمان با پیشرفت نرم افزارهای حسابداری پیشرفت‌های دیگه‌ای هم در حوزه آیتی و ارتباطات اتفاق افتاد. نرم افزارهای حسابداری
همچنان که ابزارهاشون در حال حاضر هم در حال تکامله، از نظر رابط کاربری و نوع استفاده ما هم در حال تکاملن. مثلا یه زمانی بود نرم افزارها فقط روی کامپیوتر شرکت نصب میشد و از همونجا استفاده میشد و حسابدار اگه میخواست استفاده کنه بعد میومد شرکت خب نرم افزار رو باز میکرد استفاده میکرد، یا مدیر میخواست مثلا گزارشی بگیره زنگ میزد از مثلا به حسابدارش وقتی خودش شرکت نبود و حسابدار بهش گزارش رو میداد. ولی الان با پیشرفتی که در حوزه شبکه و آیتی و ارتباطات اتفاق افتاده و همزمان این پیشرفته از نظر حسابداری از نظر نرم افزاری هم اتفاق افتاده، دیگه نرم افزارها تو حالت فقط سابق و لوکال نیستن. لوکال یعنی محلی، یعنی فقط در محل شرکت نصب نمیشن. این نرم افزارها دیگه ابری شدن، دیگه دسترسی از راه دور برای نرم افزارها وجود داره و شرکت‌ها فقط ملزم نیستن که از داخل شرکت با نرم افزار استفاده کنن. الان خیلی شرکت‌ها هستن که مثلا نیروهای کار حسابداریشون دارن از خونه‌شون کارو انجام میدن. یک کار ثابتی یه حسابدار داره از منزل وصل میشه کار میکنه و همزمان که خودش داره از نرم افزار کار میکنه، مدیر مالیه داره از داخل شرکت کارای اونم میبینه. یا مثلا یه شرکت ممکنه دفتر مرکزیش و واحد حسابداریش مثلا تو استان اصفهان باشه ولی انبارش تو استان مشهد باشه و برای اینکه انباردار خودش بتونه به سیستم انبار وصل بشه ورود و خروجا رو ثبت بکنه، انباردار اینترنتی داره اینا رو انجام میده و خیلی راحت تو دفتر مرکزی هم همیشه داره کنترل میشه. میخوام بگم این پیشرفته هی داره اتفاق میفته در ابعاد مختلف، در زوایای مختلف، چه حالا از نظر امکانات نرم افزار چه از نظر امکانات اتصال ما به نرم افزار، و این خیلی داره هیجان انگیزتر میشه و در نهایت کار داره برای شرکت‌ها و حسابدارا راحت‌تر میشه و این موضوع خیلی جذابه. بچه‌ها در این ویدیو من سعی کردم که اول از همه شما رو با تاریخ حسابداری، سرگذشت حسابداری، ابزارهایی که استفاده شده و در نهایت سرگذشت نرم افزار حسابداری آشنا کنم. امیدوارم که ویدیو براتون جذاب بوده باشه. اگر دوست داشتید ویدیوهای بیشتری از مجموعه حساب تیوب تماشا بکنید، میتونید ما رو در چنل یوتیوب، اینستاگرام، تلگرام و وبسایت دنبال کنید. اصلی ترین کانال ما کانال یوتیوبه، چون ویدیوهای کامل تماما در اونجا منتشر میشه. بقیه جا هم حالت اطلاع رسانی داره. داخل سایتمون هم که بیاید همون ویدیوهای یوتیوب رو میتونید تماشا کنید. خب بچه‌ها این ویدیومون هم تموم شد. ما در قسمت بعدی نوبت به این رسیده که حالا بیایم چند تا از نرم افزارهای حسابداری مطرح رو که در کشور ایران استفاده میشن با هم دیگه بررسی کنیم. قسمت بعدی رو اختصاص دادم به معرفی چند تا نرم افزار و شرکت‌های نرم افزاری. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.